زن مادر عالیه زندگی است. آن شفقت مهر، محبت، مهربانی و غمخواری است. در خصوص زن تمام موجودات های انسانی از جمله پرزیدنت ها، پیغمبران، حتی خداوند در کتاب های الهیش وصف نامه نوشته است. در قطار شخصیت های بزرگ در خصوص وصف مادر پیش از همه میخواهم یک چند صحبت کنم که از نوشته های خودم است. هنگامی که میخواستم مادرم را وصف نمایم، پیش از همه زیبایی‌اش را میخواستم با گل صدبرگ که زیباترین گل در جهان است و معروفیت های زیاد دارد وصف کردم. اما گل به سمت من خندید و گفت باید شرم داری، چون زیبایی من موقتی است. یک بهار می آید، بهار دیگر می رود. اما زیبایی مادر چنان زیبا است که حتی از آن آژرنگ های بوده‌اش نیز نمودار است. معصوم شدم و گفتم که بگذار که برای هر یک انسان بوی از همه معطر این بوی مادر است که هنگامی که در کنارش سرت را میمانی چنان یک وجودت آرامش میگیرد که آن ناگفتنی است. خواستم آن را با عطرهای به نهایت قیمت جهانی از وصف نمایم، اما عطر شرم کرد و رویش را پوشاند. گفت عطر خصوصیت عجیب دارد که به یکی می‌فورد به دیگری نمی‌فورد، اما بوی مادر چنان معطر است که تمام انسانیت خواستار بوییدن آن است. من بازم نتوانستم که بوی مادرم را وصف نمایم. رفتم گفتم قیمت شیر پاکش را با آن شیرهایی که در تمام جا سودا می رود و همچون یک نوشیدنی خاص وصف نمایم، مخصوصا برای آب که میگویند زندگی با آب سرچشمه میگیرد. اما آب خندید و گفت مگر نادانی؟ اگر انسانیت حیاتش با آب سرچشمه میگرفت، انسان اول در دهانش آب میریخت، نه اینکه پستان مادر را میموند. من بازم شرم کردم، گفتم که بگذار، من آن رو هم وصف کرده نتوانستم. اکنون چیکار کنم؟ مهربانی هایش را خواستم وصف کنم، اما درک کردم که آن مهربانی که مادر بدون هیچ گونه خواهش، بدون هیچ گونه طمع به فرزند میکند، هیچ انسان دیگر چنین اقتدار ندارد. هیچ انسان نمیتواند که مثل مادر به طمع تا آخرین نفس عاشق فرزند خود باشد. از این رو درک نمودم و خواستم بگویم که مادر مهربان، من تنها یک سخن دارم، با دل و جان دوستت می‌دارم. تو به نهایت به اندازه و وصف تو امکان ناپذیر است از جانب یک فرزند. اگر وصف تو بالاتر از همه چیز می بود، خداوند نمی گفت که بعد مادر، بعد من قدرت و حقوق مادر است. حتی اوف گفتن به وی این خود گناه بزرگ است. نمی گفت که بهشت زیر قدم مادر است. از این گفته ها برمی آید که زن مادر بزرگترین الهه در روی زمین است. اگر از لحاظ سیاسی گوییم، زنای در تاریخ چنان کارمندی ها کردند که حتی بعضا مردها در زمان معاصر شاید که چنین اقتدار نداشته باشند. ما وصف می‌آوریم از تاریخ گذشته ملت تاجیک که یک کروش بزرگ را تا میرسیم مساگتی با همان عشق محبت مادرانه‌اش که برای سوز فرزند از سر قدرت برکنار نمود. ما میتوانیم ژان د'آرک را گوییم که فرانسه را محافظت کرد. ما میتوانیم کوکو شانل را گوییم که در صنعت یک تغییرات آورد. ما میتوانیم اندیرا گاندی را گوییم که حتی یک بریتانیای کبیر را از پا افکنید. وصف زنها در سیاست خیلی بزرگ است که امروز در سیاست جمهوری تاجیکستان نیز آن نقش ارزنده دارد که پیشوای ملت همه ساله آن را میگوید، تاکید میکنند که زنها پاینده اساسی احترام دولت است که وطن و وطنداری از همون خانواده، از همون شیر مادر آغاز می‌یابد. اگر خانواده، اگر زن تعلیم دهنده اولین فرزند در عائله است، پس وطنداری را او در ضمیر فرزند بیدار می نماید.